سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که حالتون مثل همیشه خوب و عالی باشه. امروز دوشنبه 14 نوامبر، ساعت حدود 7 شب. ما اومدیم به یکی از مناطق مرکزی شهر تهران. اینجا خیابون جمهوری تقاطع خیابون ولیعصر. ما میخوایم تو این خیابون کمی قدم بزنیم و حال و هوای این شب پاییزی رو با همدیگه ببینیم. اینجا پاساژ معروف شانزلیزه است که یکی از بهترین مراکز برای خرید لباس مجلسی زنانه است. اگه دنبال لباس مجلسی خیلی شیک و با قیمت‌های خیلی مناسب هستید، میتونید هر وقت که به تهران اومدین بیاین به این منطقه و این بازار رو ببینید و اون چیزی که میخواین رو بخرید. دیشب خونه فرشته بودم. نصفش داریم 200
زربافتی هست بیا سفره بیا رو میزی بیا دم دستی بیا سفره بیا خیلی پریشان اینجا خیابون ولیعصر و قسمت شمالی این خیابون میرسه به پارک دانشجو و خیابون انقلاب.
بریم اون طرف خیابونم با هم دیگه ببینیم. من سعی کردم که تو این ویدیو کمتر صحبت کنم و کمتر توضیح بدم تا شما بیشتر حال و هوای این خیابون و این منطقه تهران رو ببینید. وگرنه
اومد. دوستای عزیزم خیلی ممنون که ویدیو ما رو میبینید. امیدواریم که از دیدن این ویدیو و این خیابون سرزنده و شلوغ لذت برده باشید. خیلی ممنون که ما حمایت میکنید. مثل همیشه نظرتون رو راجع به این ویدیو به ما تو قسمت کامنت ها بگید. براتون مثل همیشه آرزوی شادی و موفقیت داریم. مواظب خودتون هم باشین. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.